به نام زیبایی ها سلام عرض میکنم خدمتتون. امیدوارم که حالتون خوب باشه. رفقا قسمت قبل رو دیدین چطوری بود؟ هر جا سوال داشتین ازم بپرسید. هر جا سوال بود کامنت بکنید، بپرسید، ازم به همه سوالاتتون پاسخ میدم. خیلی مخلصم. بریم سراغ قسمت دوم تدریس از سطح A1 درس یکم. برمیگرده به جملات آلمانی که قراره فعل‌ها رو با هم بخونیم، ضمایر رو با هم بخونیم. جلسه قبلی یاد گرفتیم که چطور حروف الفبا رو تلفظ بکنیم. چه خواستم بگم تسلط بکنیم. تلفظ بکنیم و اینجوری ها. در ابتدای هر جلسه هم میخوام که یه ضرب المثل همچین خوب آلمانی بگم و درس رو با اون آغاز بکنیم. در زبان آلمانی یه ضرب المثلی هست که میگه Anfangen ist leicht, Behagen eine Kunst. به معنای این هستش که شروع کردن آسونه، پافشاری هنره. این زبان آلمانی که شروعش ممکنه که اینجوری باشه خب خوبه و اینا، ولی میافتید که به اون گیر و گورای زبان آلمانی ممکنه که به چالش کشیده بشید یا کلافه بشید. برای همه اینجوریه، برای منم اینجوری بود اون موقع. پس نگران نباشید، تلاش بکنید، مرور بکنید، هر جا سوال داشتین ازم بپرسید، به همه سوالاتتون پاسخ میدم و در این مسیر همراهتون هستم. خب رفقا، بریم سراغ درسمون. من اینجا رو پاک کنم. این بیلی بلک ها چرا پاک نمیشن؟ بله اینا رو باید دانه دانه پاکشون کنم. اوکی. خب بریم سراغ درس. جلسه قبلی با هم یاد گرفتیم که چجوری حروف الفبا تلفظ میشه و چیکار باید بکنیم، چطور باید بخونیمشون. چند تا قاعده با هم دیگه یاد گرفتیم و همینطور. بریم ادامه درسمون ببینیم که فعل ها به چه شکلی. جلسه قبلی من بهتون گفتم دو دسته فعل داریم: فعل های با قاعده یا فعل های با شعور و فعل های بی قاعده یا فعل های بی شعور. آره قرار شد از این به بعد به این دسته از فعل های با شعور و بی شعور بگیم. عزیزان، در صرف فعل همونطور که بهتون گفتم فعل های با قاعده. برای مثال من فعل ماخن رو براتون می نویسم. جلسه قبلی هم راجع به ماخن صحبت کردیم دیگه. ماخن یعنی چی؟ یعنی انجام دادن. یادتونه مثال شوماخر رو زدم؟ خیلی شنید، همتون فکر کنم شنیده باشین. شوماخر یعنی کفاش. چرا؟ چون شو میشه کفش، ماخن هم که میشه انجام دادن. میشه انجام دادن کفش، انجام دهنده کفش. پس کی میشه کفاش دیگه. درسته؟ بریم سراغ ماخن و ببینیم که به چه شکلی. عزیزان من، ما همونطور که در زبان فارسی مصدر داریم و آخر مصدر ما هم جالب، آخرشون نون دارن. آره؟ نه داره. رفتن، خوردن، بردن، همشون نه داره آخرش. آره؟ خوابیدن. یه چند تا فعل دیگر نمیشه گفت. بعد ماخن معمولاً میتونم بگم 90%، 95%. هم جلسه قبلی گفتم دیگه 100% نمیشه گفت. فعلای آلمانی هم مصدرشون، البته نه هر چیزی که ان باشه حتما مصدر باشه، نه، ولی مصدرها ان دارن اکثرا. اوکی، پس این به معنای چیه؟ یعنی انجام دادن. بریم با هم دیگه صرفش بکنیم. ببینیم که چه کار میکنیم. صرفش میکنیم. خب با رنگ قرمز. ببینید رفقا، حسه فعل رو بکشید بیرون. بذار یه کاری کنیم. قبل از اینکه بخوام صرفش بکنم باید ضمیرها رو بهتون بگم. بذاری ضمیرها رو با هم دیگه بخونیم، بعدش میریم سراغ خود فعل. رفقا، من، تو، او، ما، شما، ایشان. من، ich، تو، du، من، تو، او، بعدی او هستش، es و زی. حالا قضیهش رو بهتون میگم. این رو یه سریا میگن، یه سریا میگن، یه سریا میگن. سه تاش هم درست رفقا، به لهجه های مختلف کشور آلمان برمیگرده. سه تاش هم درست هستش، ولی در هوختوچ خب ما خالی که نمیگیم، ولی این رو هم نمیگن. یه چیزی بین این دوتا، یعنی ری یواشی که داره میره سمت غ شدن. میدونی چی میگم؟ اینم از این. بعدی میشه
wir. بعدی میشه ihr. و در انتها 2 تا ضمیر این شکلی هم دوباره داریم که شبیه اون یکیان. یه دونه اینجوری، یه دونه هم اینجوری رفقا. خب بریم معنیاشون رو با هم دیگه بخونیم ببینیم یعنی چی. ich یعنی من. چطور تلفظ میشه؟ دوباره اینو همون جلسه قبلی گفتم بهتون که میشه شه. آره انگار یه چیزی بین شه و هیچی. شه یواش اینجوری میتونم بهتون بگم. یا شه. ich bin. دو اینم که خیلی مشخصه به معنای تو هستش. رفقا همه اینهایی که میبینید به معنای اوه. ولی از اونجایی که ما در زبان آلمانی جنسیت هامون متفاوته، جنسیت مؤنث داریم، جنسیت مذکر داریم و جنسیت خنثی هم داریم. یعنی یه چیزی بی جنسیته، خنثاست. بله. خب حالا همشونو میتونیم او صدا کنیم دیگه، ولی با هر اویی نه، با اوی جنس خودش باید صداشون بکنیم. اوی جنس مذکر میشه er. اوی جنس خنثی میشه s و اوی جنس مؤنث میشه چی؟ میشه زی. سی نه ها، زی. اوکی این هم میشه زی. حالا er s زی. این هم از این. الان نوع تلفظاشون هم بهتون میگم، فقط حفظ بکنید. اگر اینجور چیزی دیدین ار و اس و زیه دیگه. آره er s زی. ار هم درسته، حتی ر یه ذره ر هم بگید اشکال نداره. er heißt یه ری درش نهفته است. ویا عزیزان من بیاین یه قول و قرار با هم دیگه بذاریم. اگر ری دیدید در انتها 80% اوقات بکشید بالا، بکشینش بالا، آخر جملاتو بکشید بالا. ویا ببین چجوری تلفظش میکنم، میگم ویا یا اینجوری بگم ها، ویا. اینم یه این ساکن ویا به این شکل نمیشه. میشه یعنی چی؟ یعنی ما. اینو خودتون تلفظ کنید میشه ایا. آره ایا یعنی چی؟ یعنی شمای دوستانه. یعنی چی؟ عزیزان این دو رو میبینی؟ بذار با یه رنگ سبز نشون بدم. این دو رو میبینی؟ حالا دو به اضافه دو میشه ایا. یعنی چی؟ یعنی شما مثلا به چند تا رفیقت نمیگی آنها که، میگی شماها دیگه، مثلا تو زبان فارسی. آره یا شما هم میگی بهشون. این همونه، به چند تا از دوستاتون میگی، یا به یکیش که میگی تو، به چند تاشون با هم میگی ایا. اینم از این. بریم سراغ این دوتا هم داستان دارن. ما در زبان آلمانی خیلی بحث احترام مطرحه، چون زبانشون یه زبان همچین خوشیه و هی گرامر ساختن که بخوان مؤدبانه صحبت بکنن. خب این زی که میبینید که بسیار، بذار با این نشون بدم، این زی که میبینید که بسیار شبیه این زی هستش، اصلا خودشه، همون شکل نوشته میشه. این زی رو میگم، یعنی آنها. اوکی. و این زی که میبینید یه فرقی داره با این دوتا. اسش بزرگه و همیشه چه اول جمله باشه، وسط جمله باشه، آخر جمله باشه، بزرگی نوشته میشه. این یعنی شمای احترامی. احترام میذاره به طرف مقابل. شما استاد دانشگاهتون رو که میخوای خطابش بکنی، زیز خطابش میکنی، شمای احترامی خطابش میکنی، یعنی داری با اس بزرگ صداش میکنی. حتی ایمیل بخوای براش بنویسی با اس بزرگی براش ایمیل رو مینویسی، یعنی من دارم تو رو بزرگ خطاب میکنم، احترام میذارم برات. اوکی اینم از این. پس این زی میشه آنها، این زی هم میشه شمای احترامی. اینم از این. معانیشون رو با هم خوندیم. حالا الان برای خیلیاتون میدونم اینجوری شد که هومن خب اینا که شبیه همه، اصلا بگیم باشه این بزرگ، ولی این دوتا که شبیه همه، من از کجا بفهمم کدومه؟ آها خیلی سوال خوبی پرسیدید. از کجا باید بفهمید؟ از داخل جملتون. توی جمله میبینی که
فعلت برای چه چیزی صرف شده. صرف فعل براشون فرق میکنه و از روی صرف فعلت میفهمی که با کدوم زی طرفی. این زی اون زی نیست، هر زی مثل اون زی نیست، این زی مثل اون زی نیست، هر زی مثل اون زی نیستش. اینم از این. پس این ضمایر ما بود. تکرار میکنم، با من تکرار بکنید. ویداهولن بخونید لطفا همراه من. ich du es sie. بعدی میشه wir ihr sie، دوباره زی. هیچ فرقی نداره تلفظشون با هم دیگه. اینم از این هم از ضمایر رو من پاک میکنم. بذار ببینم خودشون شاید لازم داشته باشیم دیگه، ما فعل رو میخوایم براشون صرف بکنیم. آره به این شکل پاک میکنم. رفقا تو این فاصله حتما لطفاً چک بکنید ببینید که لایک کردین، سابسکرایب کردین. گروه تو چنل قبلی که بود 50% کسایی که ویدیوها رو هی دنبال میکردن سابسکرایب نکرده بودن و حتما چک کنید که سابسکرایب کرده باشید، لایک بکنید، به دوستاتون معرفی بکنید و حمایت بکنید از کانال خودتون. خب رفقا بریم سراغ فعلها. فعل ماخن مطرح بود، حالا بریم ماخن رو که فعل چیه. ماخن یک فعل، هی گفتین یه فعل به چه رنگی بنویسم؟ آبی آسمانی. یک فعل باشعوره. آلمانیش میشه regelmäßige Verben. regelmäßige Verben. این هم هست. فعلهای با قاعده، فعلهای با شعور به چه شکلی صرف میشه؟ عزیزان وقتی میخوای صرف بکنی، گوش کن، وقتی میخوای صرف بکنی هسته فعل رو بکش بیرون. چطوری هسته فعل رو بکشم بیرون؟ البته این در فعلهای با قاعده مطرحه ها. انش رو حذف کن، هستش رو کشیدی بیرون. می نویسم، بذار با یه رنگی، با رنگ مشکی بنویسم براتون. می نویسم اینجا مخ. همه ی هسته ها رو، یعنی هسته رو برای همشون تکرار میکنم. مخ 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 مخ. آهان و آخری اوکی. خب چقدر هم خوشخط نوشتم، خیلی هم خوشخط. عزیزان بریم صرفش بکنیم با هم دیگه. ich mache، یه ا میذاری آخرش. ich mache. du machst. در حالتهای با قاعده یه است میگیره برای دو، برای سوم شخص مفردها ت میگیره. اینو بچسبونید به اینا رو بچسبونید به کنار این. حالا من یه کوچولو با فاصله نوشتم چون کارش دارم. ماخه چجوری نوشته میشه؟ یعنی اینجوری میشه ماخه. ich mache. wir machen en میگیره. en میگیره. ihr macht. دوباره و آخریه در حقیقت زی und زی. und یعنی و. دو تا زی با هم میشه چی؟ میشه ماخن. خیلی جالب شد. حالا ببین چه اتفاقی افتاد. ich mache, du machst, sie macht, wir machen. خیلی شبیه. این چیه؟ این دوتا عین مصدر صرف میشن و آره عین مصدر صرف میشن. همینی که هست. زبان آلمانیه. ان میگیره. حفظ میکنین برای صرف کردن فعل در حالت ویا ان میدیم بهش. تمام شد و رفت. برای ایا ت میدیم. اینا با قاعدن. برای زیون زی ان میدیم بهشون. برای ایش ا میگیره. دو اس ت میگیره. ار اس زی چی میگیره. ت میگیره. اینم هست. این صرف فعلهای با قاعده است. حالا من یه فعل به شما بگم خودتون دیگه همین خودکار برای من صرفش میکنی. فعلی میخوام بگم با عنوان kommen، یعنی آمدن. حالا رفقا آمدن رو بخوای صرفش بکنی چه اتفاقی میافته؟ هسته رو بکش بیرون. کم. ماشاءالله. بنویس ich komme. میگیره آخرش. ich komme. du kommst. kommst نه ها. ما فارسی زبان ها عادت داریم یه میچسبونیم به آخر هر کلمه
رفقا این کارو نکنید. این کومست نیست. زبان آلمانی خیلی حساسه، رو همه حساسه، همش هم سوسیسه. زبان آلمانی اینجوریه که روی ای و او اینا خیلی اصلا میبینید جنسیت عوض شد. خب پس توجه بکنید. همین اینجا این شرط رو هم با هم بذاریم که کار دیگه ای نکنید. حتما اونجوری که هست تلفظ بکنید. دونه دونه بخونید، اونجوری که میبینید تلفظش بکنید. خب بعدی میشه چی؟ کومست. پس کومست نه کومست. ارو اسوزی کومت. آفرین. ویا کومن. زی und زی میشه کومن، دوباره ان میگیره. اینو میخوام خودتون بنویسید. برای این لطفاً برام بنویسید که چجوری صرف میشه. دیگه اینو من بهتون نمیگم. اینو برام بنویسید که چطور صرف میشه. همینجا الان پاوز بکنید، کامنت بکنید. هر کی درست نوشته باشه کیف میکنم، حتما پاسخ میدم، لایک میکنم. و اگر هم اشتباه بنویسید بررسی میکنم، نکته‌ای داشته باشه بهتون میگم که مرور بشه. اینم از این. امیدوارم که مطلبش خوب و خفن براتون جا افتاده باشه. بذارید بریم چند تا فعل دیگه یه با شور رو هم بررسی بکنیم با هم دیگه و ببینیم که چه می شود. رفقا چک کنید ببینید لایک کردین، سابسکرایب کردین. به دوستاتون تو چنل های تلگرامی، اینستاگرام چنل البته نداره، تو پیجتون به دوستانتون، استوریتون، واتساپ، گروه های واتساپی، حالا کلاس زبان میرید، گروه های کلاس زبانتون، به دوستانتون بفرستید تا اونا از این ویدیوها استفاده بکنن. فعل بعدی که میخوام بهتون بگم لرنن هستش. ببین اینجا اصلا لغنن نمیگم، لرنن یه ری درش هست. لرننم نه، لغننم نه، لرنن یه ر رو اینجوریش میکنی. لرنن. اوکی، زمایی رو می نویسم برات. ich du es sie wir ihr sie و sie. حالا یه سوالی هم ممکنه براتون مطرح بشه. بگید که خب هومن اینم آخرش ان میگرفت، تو صرف قبلی اینم آخرش ته گرفت. چقدر دارم یواش میگم. اینم آخرش ته گرفت. تکلیف چیه؟ تکلیف اینه که ببین آره اینم ته گرفته، اینم ته گرفته، این ان گرفته، اینم ان گرفته. بهتون گفتم که چی جوری میشه. اینم زیه. از کجا میفهمی کدوم زیه؟ میری صرف فعلو میبینی. درسته؟ حالا برعکسش هم میگم. یه فعلی رو میبینی که ماخن صرف شده، لرنن صرف شده، کومن صرف شده. حالا که فعلو داری، انشو دیدی، میری سراغ چی؟ ان صرف شده یا ت داره آخر صرفش. حالا که این دفعه برعکس، فعلو داری نمیدونی قضیه چیه، میری سراغ فاعلت، میری سراغ ضمیرت. میبینی که ضمیرت اول شخص مفرد، دومی، سومی، جمع قضیهش چیه و از اونجا قشنگ رو میشه دست جمله آلمانی. بچه‌ها همین اینجا بهتون میگم عزیزان من، اگه میگم بچه‌ها اینجوریه که من خب عادت کردم. شما توی چنل آمار، حالا الان آمار این چنل رو ندارم، آمار چنل قبلی اینجوری بود که رده های سنی از کمترین سنی که توی یوتیوب هستش شروع شده بود تا سن اگه اشتباه نکنم 75 سال چنل رو دنبال میکردم. من مخلص همه هستم و باعث افتخارمه که از همه رده های سنی دارن ویدیوها رو نگاه میکنن، آموزش ها رو دنبال میکنن. و اگه میگم بچه ها اینا فقط به خاطر اینکه اینجوری زبونم اینجوری عادت کرده، ولی من کوچیکی همتونم، خیلی هم مخلصم. بریم سراغ ادامه. داشتم میگفتم پس میریم سراغ چی؟ میریم سراغ ضمیر و فاعل و اینا. لرنن رو شما هم صرف بکنید با هم دیگه. میخوام حسش رو بکشم بیرون. فعل با شعوریه. انش رو حذف میکنم، از مصدر انش رو حذف میکنم. ich lerne, du
lernst lernest نه این ا نداره lernst اوکی lernst RSC learned learnet هم نه learned via lernen ایا این چی میشه برای ایا دوباره میشه learned زی und زی دوباره چی میشه میشه lernen این هم از این lernen هم پس یاد گرفتین رفقا. خب توی کتابتون تو کتاب درسیتون فعلهای مختلفی نوشته شده صرفهاشون هم هستش من دارم فعلها رو باهاتون تمرین میکنم هر فعلی رو که توی کتابتون میبینید همون درسی که اون فعل رو بهتون یاد داده صرفش رو حفظ کنید تمامش بره اصلا جمعش نکنید و لغات هر درس رو قبل از شروع اون درس بخونید و مرور کنید چون باید لغات رو بلد باشی وقتی که داری درس رو یاد میگیری درس رو میخونی دیگه باشه. اینم از این. یه فعل دیگه بهتون بگم شپیلن یادتونه تو اون جلسه قبلی میخوندیم ببین ای کنار هم صدای ای میده شپیلن ببین هم صدا این بعد است و پ بیاد ش تلفظ میشه دیگه 99% اوقات. خب شپیلن یعنی چی؟ یعنی بازی کردن. کلاویای شپیلن میشه بازی کردن با پیانو در کل میشه پیانو زدن ولی کلا شپیلن معنی بازی کردن میده. اوکی شپیلن بازی کردن. خودتون صرف بکنید. ich spiele میگرفت du spielst sie spielt wir spielen دوباره ihr spielt sie und sie spielen اینو دیگه ش میتونی حالا ش دیگه spielen ich spiele du spielst sie spielt wir spielen ihr spielt sie und sie spielen یعنی بازی کردن. اینم از این. یه فعل دیگه می نویسم صرفش رو میخوام که شما برام بنویسید. پاک شود دیده شود بلکه پسندیده شود. خب فعل بعدی که میخوام بهتون بگم arbeiten هم میگن آلمانی ها ولی ما بیشتر میریم سمت این که رش و غ کنیم. arbeiten یه غی بیشتر حس میشه. arbeiten اوکی arbeiten. خب عزیزان ویدیو رو پاز بکنید اینجا دیگه شما arbeiten رو صرف بکنید. فعل با شعوریه. صرف فعل با شعور هم یاد گرفتیم چه اندونگایی داره. اندونگ یعنی پایانشون چیه یاد گرفتیم دیگه. برای میشد مثلا آخرش. اوکی بقیه رو هم نگاه کنید. اگه احساس میکنید نیاز دارید مرور بکنید چند ثانیه ویدیو رو برگردونید به عقب فعلای قبلی رو نگاه بکنید ببینید آخرشون چجوری صرف میشد همونا رو بیارین. برای آبایتن هم بنویسید و کامنت بکنید. نگاه میکنم نکته‌ای باشه بهتون میگم. زبان آلمانی رو دست کم نگیرید. همین تمرین های کوچکی که باعث میشه شما تسلط پیدا کنید به موارد. پس نگو ای وای ولش کن. شما تمام فایل های صوتی کتاب اصلی کتاب کارتون رو باید گوش بکنی حتی فکر کنی مسخره استاد است. و در انتها بچه‌ها یادتون باشه عزیزان من شما باید 4 مهارتتون رو پاس بکنید. خب همه مهارت‌ها رو با هم ببرید جلو. ولی خب گرامر مادرشونه دیگه. مادرشون گرامره. یعنی چی؟ یعنی گرامر رو یاد میگیری میتونی خب جمله بنویسی شغایبن میشه مهارت نوشتن. حرف بزنی دوباره شپخشن میشه مهارت صحبت کردن. بعدی مهارت هوغن هستش که یک چیزی رو میشنوی و باید دوباره بنویسی. گرامر میطلبه لغت میطلبه قطعا. و بعدی مهارت لیزن هستش مهارت درک مطلبه که لغت و گرامر دوباره میطلبه. ولی بدون تمرکز نکن فقط رو یک چیز. همه مهارت ها رو باید با هم بکشی بالا باشه. اینم از اینم پس آبایتن. اوکی رفقا اینم از این فعل ها. پس برام اون رو بنویسید و ببینم که چطوری. بریم سراغ فعل های بشور. ترکیش میشه بشور اینجوری میگه. بریم سراغ بیشورها ببینیم که چجوریه. عزیزان بیشورها قاعده ای ندارند. چکار باید بکنیم؟
حفظش بکنید. خیلی هم سخت نیست، انقدر باشون سر کار خواهید داشت که حفظشون میکنید و بعدها به یه لولی از درک آلمانی میرسید که این اتفاق تو A2 میفته معمولا، که ناخودآگاه بدون اینکه یک فعلی رو صرفش رو قبلا دیده باشید، فعل بی قاعده ها، با قاعده که آسونه، یک فعل بی قاعده ای که قبلا صرفش رو هم ندیدید بهتون بگن، ناخودآگاه درست چیز میکنید، درست صرفش میکنید. این هم از این. یکی از مهمترین فعل بیشور ما فعل زاین به معنای بودن هست. چرا میگم زاین؟ دوباره ببین ا و ایه، این آی تلفظ میشد دیگه، مرور کنید. زاین یعنی چی؟ یعنی بودن. صرفش بکنم اصلا پشماتون میریزه. یعنی چطور؟ نگاه کنید. ich bin، به به، ich bin، du bist، es sie، میشه ist، آره میشه ist، wir میشه sind. فرق میکنه ها با این، نگاه، این زاین، این زیند، صرفش میشه زیند. بعدی برای ihr میشه seid و برای sie und sie، زی جمع یعنی آنها و زی احترامی هم دوباره میشه sind. ببین اصلا ذات، اصلا ظاهر مصدرش هم متفاوته. ich bin، du bist، es sie ist، wir sind، ihr seid، sie und sie sind. من هستم، تو هستی، او هست، ما هستیم، شما یه دوستانه هستید، آنها هستند. و یا شما یه احترامی که به معنای هستند میده. شما مثلا ما هستیم فلان، داری احترام میذاری دیگه. مثلا ما هستیم البته میشه wir sind. شما هستید رو وقتی که میخوای احترامی بگی به یک شخصی که محترمه برات یا نمیتونی باهاش خودمونی خطابش بکنی، زیند میگی بهش. اینم از یکی از مهمترین فعلای بیشور ما. خب مرور بکنید، حفظشون باید بکنید و بچه را در روی نداره، حفظش کن بره، تمام. بریم سراغ دومین فعل بیشور. چرا من زمیرا رو پاک کردم؟ فعل بعدی که خیلی مهمه فعل هابن هستش. هابن یعنی داشتن. دارم، داری، دارد، داریم، دارید، دارند. آره. ich habe، du hast، sie. sie چی میشه؟ hat، wir haben، ihr چی میشه؟ habt. آفرین. sie und sie، این زی بزرگ مثلا، زی اون زی دوباره میشه هابن. چه اتفاقی افتاد؟ نگو این مومند با قاعده است، نه با قاعده چی میشد؟ اینو بعد حذف میکردی، چی میشد؟ میشد هابه. اوکی، برای ایش برقراره، برای دو اس میگیره، بعد میشد هابست. ب نداره دیگه ولی تو صرفه برای دو، میبینی؟ پس میگیم بی قاعده است. برای ار و اس و زی بعد چی میشد؟ میشد هابت، ولی شده هات. پس بی قاعده است این فعل. حتی یکیش هم جز قاعده نباشه به کل بهش میگیم یک فعل بی قاعده. ویا هابن، این دوباره برقراره برای مثال. یا هابت برقراره، زیونزی هم میشه هابن و برقرار هستش. این هم از فعل بیشور بعدی. بیشور باشور مشخصه دیگه. فعل بیشور، بی تربیت، لاشی. بریم آخ گوشه ویا به چخ رفت. این هم پاک میکنیم. داشتن هم پاک میکنیم. دارم، داری، دارد، داریم، داریم، دیدن، ریندرد. نارنجی میخواهم. خب بریم سراغ یه فعل دیگه. یه فعل دیگه رو من براتون مینویسم، یه فعل هم ازتون میخوام سرچ کنید و بنویسید.
فعلی که من بهتون میخوام بگم، میگم فعل ذهن. ذهن یعنی چی؟ یعنی دیدن. ich sehe. دو، اینجا رو نگاه، اصلا اینجا رو نگاه کن. دو siehst. این استش رو گرفته ولی اینجا داستان اینجاست. دو siehst. sie sieht. wir sehen. ihr seht sie und sie sehen. معمولا این طرف میبینی که برقرار طور میشه، معمولا نه میشه. مثل فعل زاین دیگه، دیدید که اصلا عوض شد دیگه همه چیش. اینم از این. ich sehe, du siehst, es sie sieht, wir sehen, ihr seht sie und sie sehen. تکرار کنید بعد از من، یه بار برای خودتون بخونید. اگه فکر میکنید لازمه دوباره برگردید وقتی من دارم صرف میکنم گوشش بکنید دوباره رفقا. اینم از این فعل. خب این هم از اینجا و بریم یه فعل دیگه من به شما میگم، دوست دارم که خودتون برید سراغش ببینید که اصلا چی جوری میتونیم صرفش بکنیم، چه کار باید بکنیمش. چطوری پاکش کنی؟ بودش اینجا. خب یه فعل بیشور دیگه. اوکی ببینید رفقا، فعل دیگه که میخوام بهتون بگم که بی قاعده است، فعل sprechen هستش. sprechen یعنی صحبت کردن. خب از کجا سرچش بکنم و ببینم که اصلا از کجا بفهمم چیه چی جوریه. خب میخوام یه سایتی براتون معرفی بکنم که خیلی جامع هستش و انقدر جامع است که از اون ور زده بیرون. یه صرفای عجیبی هم داره که بله داریم در کشور آلمان، ولی تو هوخدویچی که ما داریم تو کتابا یاد میگیریم و شما قرار امتحانش بدین و همون هم کفایت میکنه برای گرفتن مدرک آلمانی و مهاجرت به آلمان، اونا نیستن، یه ذره فرق میکنه. اونا اون صرفا رو هم داره، اون یکی ها رو هم کنارش نوشته. حالا بهتون میگم قضیه‌اش چیه. این سایت رو براتون معرفی میکنم. verbformen.de نقطه است دیگه. verbformen.de. این رو میتونید ورب بگید بهتره دیگه، این هم جزء هموناست که میبینی ف گفتم تلفظ میشه ولی و میگن. فرب هم یه سری جاها من دیدم که آلمانی هم میگن، فرب فورمن هم دیدم که میگن، ولی من بهش میگم ورب فورمن چون فرم ورب ها رو داره معرفی میکنه براتون. اینو از این verbformen. یعنی نقطه دی. وارد سایتش بشیم. الان میخوام وارد سایتش بشم و بهتون بگم که چطوری جستجو بفرمایید. بریم سراغ verbformen.de. خب این سایتی که میبینید اینجا نوشتم verbformen.de هستش. عزیزان من چیکار میکنیم اینجا؟ یه فعل من براتون مینویسم. sprechen. اوکی، وربش رو میام انتخاب میکنم. حالا آمده برای من خود فعل رو نوشته، این مصدرش اینجا بزنید براتون میخوندش. اوکی. این شیرشاهه. وای من دیوونه یه شیرشاه بودم، هنوزم دیوونه شم، یعنی منتظرم قسمت دوشم داره میاد اونم برم سینما ببینم. بعد اصلا فکر کنم بعد تو این نوار کاستی ها نگاه میکردیم اون موقع. من این کاست ها داشتم، چی بهشون میگفتن خدا یادم رفته، میزدم اونجا و این اتی بود از این چیزا، یخ بستنی میخوری و وای چی بود چه بعد اینجوری بود که نگاه میکردم خب دیگه این دفعه نمیمیره باباش، مثلا این دفعه دیگه مثلا چیزیش نمیشه، ولش کن. بریم سراغ اینجا sprechen. حالا چی کار کرده؟ اول ترجمهش رو برده میشه speak, talk, speak about, speak to.
حالا میخوای فارسیش کنی، میگردی پرسی. صحبت کردن، حرف زدن، سخنرانی کردن، مکالمه کردن، گفتن، گفتگو کردن، گفتگو. حالا به عنوان الگو صرف سوم شخصای مفردش رو نوشته. این دوتا رو شما ولش میکنید، اینو ولش کن. کی یاد میگیری؟ درس 7 آ1 یادش میگیرید. فعلا کاری نداریم باشون. این صرف سوم شخص مفرد شماست، یعنی او هاست. بعد میای پایین، اینا رو هم همه اینا رو یاد میگیری، بعد نگران نباش. یه جمله باهاش نوشته Das spricht Bände. جمله براش، جمله دیگر هم اینجا براش نوشته. حالا میای پایین تر، در حالت پرزنس برای ضمایر دیگر صرفش کرده. Ich spreche. اگر میبینید داخل پرانتز گذاشته چون در Umgangssprache یعنی زبان محاوره آلمانی تلفظ نمیشه، این رو نمیگن، ولی شما باید بگینا تو امتحان. Ich spreche. Du sprichst. Er spricht. Wir sprechen. Ihr sprecht. Sie und sie دوباره به الگو مثلا اومده فقط ارو نوشته به عنوان نمونه دیگه، ولی اینجا میدونیم که ارو اسوسی. Sie sprechen. Ich spreche. Ich spreche. Du sprichst. Er spricht. Wir sprechen. Ihr sprecht. Sie und sie sprechen. هم میتونید شای غلیظ بگید، هم میتونید ich spreche. این هم دیدم ich spreche Deutsch، اینجوری هم صحبت میکنن آلمانیا. هر کدومو دوست داشتید میتونید بگید. من باشم اینجوری میگم ich spreche. Du sprichst. اینجوری هم میتونید بگید. حالا نیایید بگید du sprichst. میگم زبان آموزا خیلی میگن du sprichst نیست، sprichst هستش، نداره دیگه اینجا باشه. پس به اینم توجه بکنید. حالا اینا چی هن؟ همش رو میخونی. اینو درس این دوتا رو پرتریتوم و اینو به اضافه اینو، آره این دوتا رو درس 7 میخونی. اینو به 1 میخونی، من تو آ2 تدریس میکنم، همین آخر آ1 هم تدریس میکنم بهتون. اینو به 1 میخونید، اینو به 2 کنیوکتیو 2 هم آخر آ1 گفته میشه، آ2 هم گفته میشه، به 1 هم گفته میشه، به 2 تموم میشه پروندهش و اینجوری ها. خیلی سایت خوبیه، خیلی دوستش دارم. بزنی برات تلفظش هم میکنه که خیلی خوبه باشه. پس این سایت رو من تایید میکنم براتون، ولی یه سری چیزا میگم اضافه گفته، بیشتر گفته که حالا به موقعش بهتون میگم مثلا چیا رو اضافه گفته، مثلا مثل این، ولی شما این هم تلفظ میکنید. حتی 5 رو بیای اینجا نوشته Umgang. کلا Umgangssprache یعنی محاوره. پس اینم از verbformen.de که مورد تایید من هستش و توصیه میکنم که شما هم دنبالش بکنید. تبلیغ شما هم دنبالش بکنید. شیرشه اجازه داره که هر چقدر دوست داره با هر چی تبلیغ میکنن باهاش بکنن، اصلا برن سراغ خیار دریایی یا بخوان مثلا ورزش شطرنج با مانه رو بخوان با شیرشاه تبلیغ کنن، من میرم اون ورزش رو انجام میدم. مثلا ارادت خاصی نسبت به لاین کینگ دارم و متاسفانه همین ماه پیش بود که دوبلورش که جزء محبوب ترین دوبلورهای اصلا کل عمر من بود از دنیا رفت و حیف دیگه، حیف که این اتفاق افتاد. دوبلور چیزو میگم، موفاسا رو میگم، دوبلور موفاسا. خدا یاد چرا اسمش الان یادم نمیاد. دوبلور موفاسا کی بود؟ جیمز ارل جونز. آفرین، جیمز ارل جونز بود که یه آقای سیاه‌پوست صدای خفن که دارک ساید رو همون گفته بود. وای وای وای، خود حیف شد که از دنیا رفتن و هیچی ولش کن. خب اینم از این رفقا. پس اینم هم یاد گرفتیم، بریم سراغ درسمون. خب برو خونتون. اینم از این رو هم پس با هم یاد گرفتیم، ضمایر رو هم خوندیم، صرف فعلش بقیشن هم که دیگه خودم بهتون گفتم دیگه.
اینم از صرف فعل sprechen. یه فعل هم دوست دارم از فعلها برید خودتون صرفش رو یاد بگیرید. جزء فعلهای با قاعده حساب میشه، یعنی خیلی تخفیف قائل شدن، گفتن که بیا با قاعده قبولت میکنیم. و برید حالا توی همین verbformen.de سرچ بکنید ببینید که چی جوری با قاعده گفته میشه. این هم از فعل هایسن. چجوری تلفظ میشد؟ هایسن. های سه مشدد ان. هایسن یعنی چی؟ یعنی نامیده شدن. آلمانی میگن وی هایسن زی، چه چیزی نامیده میشوید شما؟ وی میگن. آره وی هایسن زی، چه چیزی نامیده میشوید شما. این هم از این. رفقا بریم سراغ خود جملات. این بیشورم پاک کنم. یه رو به اونجا نوشتم بیشور، عذرخواهی میکنم دارم راجع به فعلا صحبت میکنم عزیزم. خب بریم سراغ ساختار جملمون. خب من میگم من هومن هستم. ich bin هومن. من چیه در زبان آلمانی؟ فاعل منه، نهاد منم هستش و در اصل اسم نیست که این ضمیره دیگه، ضمیر آمده. درسته؟ هومن چیه؟ یک اسم خاصه. هستم چیه؟ فعل من هستش. همینا رو تو زبان آلمانی هم داریم. ich یعنی من، همینه بچه ها. نهاد، فاعل. بین فعل شماست چیه؟ فعل زاینه دیگه. ببرید برای من صرفش بکنید، صرفش میشه بین. هومن هم که اسم منه دیگه. پس جملات آلمانی هم از همین ساختار تشکیل شدن. یه نهاد داره، یه فعل داره، بیل بیلک میل بیلک هم داره توی جمله که حالا اونا رو با هم میخونیمشون. اینم از این. این هم از این. و عزیزان من تا اینجا با هم دیگه، یعنی من تا اینجا بهتون ساختار فعل رو گفتم، ضمایر رو با هم دیگه خوندیم، فعل ها رو با هم صرف کردیم. حالا برید سراغ تمرین. اینا رو تمرین بکنید، مرور بکنید، گرامراشون ان شاءالله که خیلی خوب براتون جا بیفته. هر جا سوال داشتین از من بپرسید. در قسمت سوم میریم سراغ خود جمله. یه جمله می نویسیم، هی ساختارش رو با هم بررسی میکنیم. بهتون میگم ساختار جمله چیه، جمله نومیناتیو میگم چیه، جمله خبری رو بهتون توضیح میدم که اصلا چی جوریه، قضیهش چیه و اینا. جمله سوالی رو بهتون توضیح میدم و راجع به ساختار پس جملات قراره که با هم تمرین بکنیم. قسمت بعدش هم میرم سراغ اعداد آلمانی، و اونها رو هم با هم دیگه قراره که بخونیم. این هم از این. بعدش میریم سراغ حرف های اضافه. خب درس اول خیلی درس مهمیه و متاسفانه تو آموزشگاه ها یا حالا یک سری جای دیدم اینجوری که باید تدریس نمیشه و زبان آموز اینها رو متوجه نشده میرسه به درس یهو 3-4 با آکوزاتیو و مفعول و پفعول و اینها آشنا میشه که دیگه برگریزان میشه، خزان میشه و اونجاست که از زبان زده میشه، میگه یا خدا فلان بهمان. نه، اینجا با هومن قرار خوب و خفن یاد بگیرید رفقا. این هم از این. عزیزان اگر که میخواین کتاب رو کامل کاور کرده بوده باشم که کردم، میتونید پکیج ها رو دنبال بکنید و کتاب کار هم حل کردم براتون. کتاب اصلی رو هم گفتم، لغات رو گفتم، دونه دونه با هم رفتیم، وایس ها رو با هم گوش کردیم، فایل صوتی رو، یعنی بعد حلشون کردیم، تحلیلشون کردیم. همه اونها هم هستن در پکیج ها هستن که اونها رو هم اگر تمایل داشتید میتونید که به سایت نقاشی‌ها برید و به پشتیبانیشون پیام بدید. شما رو راهنمایی میکنن تا بتونید پکیج ها رو تهیه بکنید که ازشون راجع به کد تخفیف پکیج ها هم بپرسید. بگین هومن گفت. اینم از این. دیگه چی میخواستم بگم؟ آره www. چرا دارم آلمانی می نویسم؟ داشتم با 3 ها می نوشتم. اگه اشتباه ننویسم نقاشیا .com. یه لحظه بذارید من همین اینجا چک کنم ببینم که نقاشی رو درست نوشتم دیگه. بچه اسمش نقاشی ها هستش. پشتیبانان اصلا هماهنگی کلاس ملازای من هم توسط این رفقا انجام میشه. آره
قاشیا.com اسپانسر خوب و خفنه آلمانی با هومن هستش که همینجوره دارن حمایت میکنن و میتونید که از اینجا دنبال بکنید. هم کلاسای آموزشگاه دارن هندل میکنن، آموزشگاه من رو، آموزشگاه DVG و سایت رو، پشتیبانی و کلاس و همه کارا رو میکنن که دمشون گرم. اینجا هم کلی تشکر میکنم ازشون. رفقا هر جا که سوال داشتین ازم بپرسید، لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، به دوستاتون هم معرفی کنین تا تو همه گروهایی که میشناسید. دوستتون دارم یه عالمه، هر چی بگم بازم کمه. خیلی مخلصم. تا قسمت سوم فعلا خدا نگهدار.